اگه یه سری آدم از صفر شروع کردن، من از -100 شروع کردم. 2 سال فقط سیب زمینی تونستم بخورم. چجوری میتونم بت باشم؟ بت بودن اشتباهه. برای میلیون ها نفر کار تولید میکنی ولی یک آدمی هستی که سلامت روان تو از دست دادی. خانواده‌ام اینجوری بودن که استرس تو خودت کم کن، نیفتی تو قرص از 20 سالگی و اینا. عاشق خانواده‌ام. چرا همچین چالشه شما با هم برگزار میکنین؟ منو به چی بشناسن؟ ترسناک نیست برات یه ذره که یه روزی اگر این همکاری نباشه دیگه مخاطب تو رو نخواد پس بزنه؟ دنیا تموم نمیشه که. میریم با یه آدم دیگه رفاقت میکنه، شاید اون آدم جدیده 10 تا بهتر از اون قبلیه باشه. خوشگل بلدم دل بکنم از یه سری موضوع. تو نمیتونی رابطه خارج از فضای کار آدما رو مدیریت کنی. حق نداری. این همه آدم برید با یکی دیگه بگیرید، تو داستان کاری من نگید. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم ما در کوزی کورنر یک هدف بیشتر نداریم. کوزی کورنر رو در یک بازه 5 ساله تبدیل به یک برنامه بین‌المللی کنید. تو این مسیر همراهمون باشید. کمکمون کنید با معرفی کردن کوزی کورنر به کسانی که فکر میکنید براشون میتونه مفید و جالب باشه تا دامنه مخاطبمون رو گسترش بدیم. بریم ببینیم با مهراب در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم. بعد از اون میبینم. چطوری مهراب؟ چکرم. قربونت در شما. دیگه کوزی کورنر اومدی؟ قربونت برم. مرسی. بعد تو گفتم بیای با هم بشینیم گپ بزنیم. نکته‌ای که تو فعالیت کاری تو نظر من به خودش جلب کرده اینه که از نقطه شروع تا به امروز تمرکزت روی همکاری مشترک با بقیه بچه‌هایی که تو این حوزه تولید محتوا دارن فعالیت میکنن بوده. عمدی این مدلی شروع کردی؟ قصهش اصلا چیه؟ چرا انقدر متمرکز بودی روی همکاری‌های مشترک با بقیه؟ از روز اول بود. من کار میکردم تو هم منوچهری هم تو فردوسی. موقعی که میخواستم این اینستاگرام رو مثلا شروع کنم، کل بچهای فروشگاه رو بردم یه سری بیرون که بیاد ویدیو بگیریم. به خاطر یه سری دلیلا نشد. ولی همیشه اینجوری بوده که یه مکمل باید باشه. چون من همیشه عادت دارم بحث میکنم تو ویدیوها، یه داستانی میندازم اینجوری باشه که مثلا تنهایی نمیتونم اون بحثا رو بندازم. بعد کلا کار گروهی هم خیلی بیشتر دوست دارم. یعنی ما هفته پیش یه ضبط بودیم، میایم مثلا تو کافه میشینیم، با بابک آریان هم بودیم. من گفتم میخوام اینو بگیرم، نظرتون چیه؟ میپرسم، یعنی هر کاری بخوام بکنم میپرسم نظر بقیه رو. بعد گفتن که اینو نگیر، نشستیم همونجا ویدیو جمع کردیم رفتیم همونو گرفتیم. یعنی انتقاد پذیره رو هستم. هی مثلا اگه بدونم یه کاری اشتباهه، یه عادتی دارم میگم که شما باید حرف اون یا گوش بدی که از بیرون بود داره نگات میکنه. از بیرون که نگاه میکنه شاید 100 تا چیز دیگر در نظر داره میگیره. من با طرز فکر خودم اونا رو در نظر نمیگیرم. من متوجه نشدم. یعنی اولین باری هم که میخواستی ویدیو بگیری دنبال این نبودی یه ویدیوی تکی بگیری؟ نه. دنبال این بودی با همکارات این کار رو انجام بدی؟ با چرا؟ همکارم شما مثلا یه ویدیو تکی رو تو داستان یوتیوب یا اینستاگرام ببینی، شاید بعد 10 ثانیه بزنی بره. تکیه دیگه شاید اونقدر جذابیت نداشته باشه، مخصوصا برای مایی که مثلا فان کار میکردیم. ولی وقتی بیاد 4-5 تا آدم اونجا، این 1-2 قشنگه، مثلا بحث قشنگ میشه. یعنی ما مثلا 4 تایی هم جمع میشیم میریم یه ویدیو جمع بکنیم، گروه 2-2 میشه. من تو 2-2 هم با کسی که همکار خودم یعنی یار خودمتون بازی هم بحث میکنم که یه داستانی باشه، یه جریانی بیفته، مثلا همون فقط نگاه نکنه. واقعیه یا الکیه؟ یعنی مثلا روی سناریو دارید اون بحثا و اون گپ زدن؟ هیچی بهشون نمیگم. وسط ویدیو واقعی تر میشه یه ذره. شما مثلا دوربین بیاد جلو بخوای صحبت بکنی و اینا، دیدی همیشه میری توی بحث جدی، نمیتونی. یعنی مثلا اونی هم که استریمره 100% استریمش موقعی باحال میشه که داره یه چی تو تلویزیون میبینه. اونو که نگاه میکنه تازه مثلا به حرف میاد، ریاکتاش مثلا باحال‌تر میشه، خنده‌دارتر میشه. من حالا اینجوریم، به هیچ کدوم از بچه‌ها نمیگم قراره چی بگم بهشون. یهو میریم تو ویدیو، یهو یه بحثی میندازم. بحثو میندازم، اولش همیشه بحث با تیکه شروع میشه. یه تیکه مثلا به زندگی عادیش میندازم، یهو اینجوری میشه، بعد یهو با شوخی میکنم.
واقعی باشه خیلی باحال‌تر. چند سالگی کار تولید محتوا رو شروع کردی؟ 19 20؟ چون فکر می‌کنم 5 6 ساله داری فعالیت می‌کنی دیگه. از اینا بودم که عشق این اینستاگرام بودم. قدیم عکس می‌ذاشتن. خب آره از اونا بودم. بعد از سن 20 دیگه جدی شد. الان چند خیلی هم سالته؟ بعد 24 ام الان. یعنی 4 5 ساله 4 داری 5 سال. فعالیت می‌کنی. قبل اون قصت چجوری بوده؟ میخوام ببینم توی مثلا نوجوانی هم آدمی بودی که بیشتر دوست داشتی گروهی کار انجام بدی، تفریحات گروهی داشته باشی؟ یه چی بگم راجع به خودم، ما با بچه‌ها دور هم جمع بشیم من هیچ وقت باشون بازی نمی‌کنم. خب فیفا بچه‌ها بذارن بازی کنن من همیشه اون تم. میان مثلا این بازی اونو بازی میکنن من اون تم. شوخی هم میکنن بچه‌ها با میگم مهراب آخرین بازی گروهی که داشته فوتبال بوده، جفت زانوهاش ربات صلیبی پاره کرده، دیگه سمت گروهی نیومده. میدونی دوست دارم اون شلوغیه رو از دور ببینم ولی دوست ندارم تو شلوغیه باشه. نمیدونم چرا این اخلاق کلا مون تو من. موقعی هم که شروع کردم اینجوری بودم که مثلا نگاه می‌کردم اینجوری بودم که از دور ببینم بالاتر تو اون شلوغیه باشم کنم. این همکاری‌های مشترک چه حسی رو بهت داره میده که بعد 4 5 سال هنوز داری ادامهش میدی؟ چه سودایی برات داشته؟ چه منافعی برات؟ سوداش که میشه همین واقعی بودنه. بعد از یه جایی به بعد این داستان بیشتر شده واسه خاطر اینکه من یوتیوب رو در اصل از اردیبهشت شروع کردم. یعنی ذهنیت منفی داشتم نسبت به فضای مجازی. ما بیرون که میرفتیم روم نمیشد بگم من بلاگرم، چون من خودم یکی از کسایی بودم که دیس میکردم، میگفتم تو هنرت چیه. میرفتیم مثلا کوروش قدیما ماسک میزدم کلاه میذاشتم میرفتم یه جا بشینم که فقط تو اون فضای شلوغه باشم. سر همین از داستان یوتیوب به بعد اینجوری بود که با برنامه سازی شروع شد یوتیوب من. قبلش محتوا زرد بود، زردی که ویو میخورد به خودم مزه نمیداد. چیا بود؟ محتوا زردش مثلا کی با کی قطع ارتباط کرده، کیو دوست داری. اون ویدیوهایی که اکیپی درست میکردید و افتضاح. چند تا سریال و اینا هم داشتید. سریالا بعد این ماجرا این چیزی که داری تعریف میکنی؟ یوتیوب رو شروع کردم یه سریال زدیم، حالا نمیدونم اولیش بودیم تو این اینستاگرام یا نه، که تو استانبول بود یه سری ضبطاش، یه سریاش هم تو ایران بود. من خودم چون تجربه اولم بود از خودم راضیم اونجا، ولی در کل خوب نبود. در کل اینجوری بود که چقدر فیک همه چی. بعد که داستان یوتیوب شروع شد من یه مشکلی که داشتم، ما از برنامه سازی شروع کردیم. وقتی جدی شد شما تو برنامه سازی ها نمیتونی اونقدر با مخاطب راحت باشی. من به پیشنهاد یکی از بچه‌ها علیرضا شادپور کلا تو داستان برنامه بودم، یهو رفتم پیشش گفت چرا ولاگ نمی‌کنی، یه ذره داستانو ولاگ بگیری باحال‌ترم میشه. و رفت رو مخم گفتم که راست داره میگه. حالا مثلا علی میتونست خیلی چیزا در نظر نگیره ما اینجور داستانه، چون با علی مثلا داریم کار میکنیم. ما اومدیم پیشنهاد داد، گفتم خب این پیشنهاد حتما دلیه که داره من میگه دیگه، از سود خودش داره میگذره توی سری موردا داره من میگه این کارو بکن. علیرضا شادپور مدیر تولید هست. اگر بخواد کسی بره سمت ولاگ دیگه اون بیگ پروداکشن، اون هزینه استودیو و آفیش تیم و کرو و عوامل و تجهیزات و اینا نیست. برای همین داره میگه با اینکه به ضرر خودشه ولی داره بهم پیشنهاد میده. یعنی واقعا علی که رفیقای خوب منه، اومد این پیشنهاد رو به من داد. بعد من اینجوری بودم که از برنامه سازی از این همه مثلا خب برنامه‌ای که میساختم یهو اول با بلایند دیت شروع شد. بعد بلایند دیت اینجوری بود که واقعا محتواش از اون محتوای ما هم زرتر بود. یعنی من مثلا لایف استایل یه سری آدما رو میدونستم چی جوریه، این دوربین می اومد روش انقدر خوشگل صحبت میکرد، اینجوری بودم که با چرا خود انجام نمیدی این کارا رو. تموم شد یه ذره با بچه‌ای که یوتیوب کار میکردن آشنا شدیم، دیدم اصلا اونا اینجوریان که واقعا کلابه رو دوست دارن، همکاریه رو دوست دارن. من یه ویدیو دارم گسو اسمش، توی گسو میلاد فاضلی روز قبلش مادر بزرگش فوت کرده، فرداش اومد سر ضبط من. بعد شما ببینی میلادو اصلا متوجه نمیشی. یعنی داستان یوتیوب کلاباش بهتره، بیشتر به هم احترام میذارن، بیشتر مثلا خوب همو میخوان تو این موضوع. من دیدم با بابکاریان که کار میکنیم یه سری روزا اصلا حال ندارن بیان، ولی اینجوری که بریم کارو براشون جمع کنیم. برعکس هم هست، ما هم نسبت به اونا
ولی اینجوری هم که واسم واقعا ارزش داره. بعد اینجوری هم که بعد 4 سال 5 سال کار کردن من به یه سری آدما رسیدم که طرز فکرشون مثل منه. برگردیم به نقطه شروع. تو خودت فکر میکنی چه چیزی باعث شد که از روز اول دنبال همکاری باشی، دنبال کار تیمی باشی؟ آیا تو عالم نوجوانی محتوایی رو داشتی دنبال میکردی؟ گروهی ساخته میشده، چند نفر جلوی دوربین بودن، اون برای جذابیت داشته؟ یا تو عالم کودکی فعالیت‌های گروهی اون جنسی داشتی؟ چون من واقعا دوست دارم بدونم چی باعث میشه یه نفر از لحظه شروعش کار مشترک این مدلی با تعداد زیاد، چه میدونم اون زمانی که مثلا ویدیوهای توی پارکو کار میکردید 10-12 نفر بودید، جلوتر اومدید حالا یه ذره کوچیک‌تر شد 5-6 نفر بودید، فضای یوتیوب رو استارت زدید، دوباره همینطور. حتی اگر گروهی دوستان نبودند میرفتید سمت اینکه مخاطب بردارید بیارید. اینا برای من خیلی جالبه. نمیدونم چه چیزی پشتشه. من عاشق چیزم، طرز فکرهای گوناگونم که وارد یه کار بکنم. قبل هر پروژه‌ای یعنی یه سری موقع آسی میکنم بچه‌ها رو. من الان پروژه‌ای که مثلا هفته دیگه ضبطشه، من 2 ماه میخوام بگیرم. این 2 ماه میرم با همه راجبش صحبت میکنم، از آدمی که از بیرون داره نگاه میکنه تا آدمی که توی کار خودمونه. یعنی اینجوری هم که همه داستان رو جمع میکنم تو اون یه روز. میام صحبت میکنم، میگم اینو این کارو بکنیم باحال میشه. یهو میبینید تو اون صحبت‌ها یهو یکی یه چی میگه، اون مغزت اینجوری میشه که ایول من از اینو کشیدم بیرون، از اونو درآوردم، پس اینجوری باحال‌تر میشه. سر همین همیشه میپرسم چی بهت اضافه میکنه؟ اینکه حالا نظرات گوناگونم وارد کاره بشه. مستقل کار کردن باحاله، من خودم هم دوست دارم، طرفدارش هم هستم. ولی شما وقتی مثلا 1 میلیون آدمو تو اینستاگرام جمع کردی، 60,000 تا آدمو تو یوتیوب جمع کردی، نمیتونی خودخواه باشی توش. یعنی من خودخواه بیام بگم من اینو درست میکنم، مخاطب حال کرد نکرد اصلا این غلط. من وقتی مثلا یه کاری میزنم میاد یهو 800,000 تا ویو میخوره، یه کار بدون اینکه از کسی بپرسم، یهو مثلا من اومدم گفتم آقا میخوام یه پروژه بگیرم ماروپله رو میخوام اینجوری بگیرم، این بچه‌ها بیاید سر ضبط، از 800 کا ویو یهو میام رو 90 کا ویو. یعنی تو این داستان نباید خودخواه باشی، باید بپرسی نظر بقیه رو توش. نکته جالبی داری میگی. میری سمت این که نظرات مختلف رو داشته باشی، توی ویدیو آدم‌های مختلف رو بیاری، چند صدایی ایجاد کنی که انواع مختلف مخاطب بتونه با کانتنتی که داری براش تولید میکنی ارتباط برقرار کنه. عاشق ویدیوهای شلوغم مثلا. یه ویدیویی که مثلا من آخه تولیدش سخت‌تر میشه ولی شیرین‌تر میشه دیگه. نمیدونم حالا باحال بگمش یا نه. من تو یوتیوب به عنوان آدم بدشانسه شناخته میشم. یعنی چی؟ ببین مثلا یکی از تو کارش شیکه، یکی از نمیدونم یه پروداکشن خفن میزنه، یکی از مثلا خیلی خوشگل ویدیو رو در میاره، تیکه های باحالی میندازه. من رفتم سراغ بدشانس بودن تو یوتیوب. واقعی تر میشه از نظر خودم. کلا تو زندگی عادیم هم همینم. شما با من بیا بریم یه جای اداری یه امضا بخوایم، امضا رو شما تو 5 دقیقه میگیری، من با 3 روز برم. یعنی همین جوریه کلا لایف استایلم. چرا داری میگی توی یوتیوب فارسی آدم بدشانسه؟ آدم بدشانسه رو انتخاب کردم چون انتخاب خودت نیست که بدشانسی که آدم انتخاب خب نمیکنه. میتونستم ادا در بیام. خیلی ها تو یوتیوب الان ادا در نیاوردم، همون چیزی که بود و آوردمش تو یوتیوب. از موقعی هم که این موضوع شد اتفاق افتاد، باورت نمیشه حسین آقا. منو مثلا بیرون یه سری آدما که میبینن شدم اون آدمه که شاید یه کوچولو الهام بخش بشه واسه یه سری آدما. این قصه بدشانسیه رو من متوجه نشدم. میتونی دقیق‌تر بگی منظور چیه؟ ببین تو ویدیوها مثلا یه ویدیو بود چند روز پیش با ارسلان گرفتیم، کامنتاشو بخونین اینجوریه که مهراب بالاخره برد. تو هیچ ویدیو از یوتیوبی این بابت داریم اینجوری نیستم که مثلا ببرم. من ذهنیتم میدونی چی بود؟ من ذهنیتم این بودش که تو داری اینو میگی که با توجه به فن بیسی که مثلا داشتم یا تولیداتی که الان دارم رشدم کمه، بدشانسی دارم میارم. اون واقعی بودن خیلی خوبه. من همیشه دوست داشتم همونی باشم که نشونش میدم.
رازیه الان دارم مثلا مرور میکنم تو ذهنم، میبینم اون کسی که بلاهای عجیب سرش در میومد، نمیدونم تو ویدیو باید شکنجه میشد، اذیت میشد. خودت دیدی؟ جالب، نکته جالبی داری میگی. بعد حسین شاید باورت نشه، مثلا شما بیرون که مثلا یه سری آدمو میبینی دیدید کراش میزنن روش، خوششون میاد مثلا طرف منو هر کیونه دختر پسر داداش چطوری؟ داداش بابا دهنت سروی، تو چرا اینجوری آخه؟ بعد راحت صحبت میکنی. من عاشق اینم آقا مثلا یکی میاد با من صحبت بکنه اینجوری که راحت حرفشو بزنه. اما مثلا شما بیای 3 ساعت من تعریف کنی، تیپت باحاله، قیافت اینجوریه، حالا من تبلیغات این اینستاگرامو چیکار کنم؟ یعنی اینجوری بدم میاد. آقا بیا پیش من، به خدا ناشناسه منو تو تلگرام ببینی همش داداشه، چه دختر چه پسرش حالا نمیدونم، همش اینه که داداش ماشاءالله، داداش بالاخره بردی، داداش فعلا. اون راحتیه رو من پیرم در اومد تا با مخاطبت واقعا ایجاد بکنم، چون قیافه من از دور اوایل اینجوری بود که هر کی میدی میگم تو چرا خودتو میگیری، بعد اینجوری بودم که بابا خدا قیافه من همینه، من کلا تو خودمم. یعنی شاید داستان کلاب اینجوری باشه، شما ببینی من تو یوتیوب کلا کلابم و اینا، ولی من الان مثلا حدود 4-5 ماهه تنها میرم بیرون، تنها میچرخم، احساس میکنم لازمه. چون شما یه تایمایی با یه سری آدما رو که میگذرونی باید حواست باشه اون طرز فکر قالب زندگی خودت نشه. حالا یعنی مثلا شما نمیتونی بیای راجع به کار فقط با یکی صحبت بکنی، راجع به کار میگه یهو زندگی شخصیت هم یه جا یهو میبینی دیس میکنه. که یعنی بیشتر روابطی که با بچهای فعال توی این موضوع داری صرفا رابطه کاریه؟ از قدیم با بچه‌ای که هم کار کردیم هم رفیقی ما، یعنی من مثلا اینجوری هم که واقعا دوستشون دارم، ولی بیشتر همکاری با هم داریم. یعنی شاید تو هفته یه بار با هم زنگ بزنیم حالمون بپرسیم. ولی قبلا اینجوری بود که عاشق رفاقت و همکاری بودم. این رفاقت و همکاریه، یعنی میتونم بهتون بگم طرز فکر من الان طرز فکر آدم 40 ساله است. تو داستان ارتباطم با آدم‌ها دیگه مثلا از یه جای بعد حوصله واسم نموند. چون شما داری مثلا به رفیقت بگی پاشو کار کنیم، رفیق دیگه یهو دیدی اون روز حوصله نداشته باشه یه چی دیگه بهت بگه، یهو تو رو هم خاموش میکنه. شما خب پا میشی میگی امروز برم واسه اون، یهو میبینی با یه کلمه خاموش میشی. دیگه ترجیح دادم یه کوچولو خودمو تنها بکنم. این رفیقای مثلا بچه‌ها ارسلان، خود علیرضا، مقبول، اینا هستن که مثلا هوامونو دارن، ولی اینجوری هم که جدیدن رفتم سمت یه ذره تنهاییه، چون 4-5 سال تنها نبودم. این طرز فکر رو لایف استایل هم تاثیر گذاشته. اینو نگه دار، برمیگردیم سراغش. تو صحبتات یه اشاره‌ای داشتی که تو دل ویدئوهایی که تولید میکنی همیشه یه کاری و غیر منتظره انجام میدی، یک موضوعی و یک چالشی رو، یک نکته‌ای رو که حول و محورش گفتگو شکل بگیره یا یه واکنشی طرف مقابل انجام بده که فضا رو بشکونه. این چه چیزی داره اضافه میکنه به محتوات؟ ببین بیشتر از موقعی که اومد تو داستان ولاگ اینجوری شد، بردیم رو ویدیو ولاگی. مثلا شما میبینی یه جا آریان داره صحبت میکنه توی یک ویدیو، من جلوی لباس زنونه وایسادم دارم نگاه میکنم. بعد اینجوری هم که خب شاید مخاطبه تو مثلا دقیقه 15-16 اینجوری باشه که دیگه مهم نباشه واسش برنده کیه. خب برنده توی ویدیو 100% مخاطبه شاید دوست داشته باشه، یه جایی بعد لوس میشه براش. حالا شما برنده شدی که شدی، چون عادتش خیلی اومده تو مردم موقع مثلا نهار یا شام خوردن یوتیوب میبینن. یعنی من میبینم تو بیرون گوشیه اینجوریه دارم مثلا ویدیو یوتیوب نگاه میکنم. من میگم روز اون آدمه یه ذره عوض بشه، یه کوچولو مثلا بخنده، خیلی هم تبعات داشته واسه خودم. یعنی من میرم خونواده خودم مثلا بعضی وقتا میگن این چه کاری بود، زشت نیست؟ بعد اینجوری هم که میگم عوضش مثلا اون تصویره میشکنه، اون مخاطبه شاید در حد یه روبه آقا شاید پناه آورده مثلا به داستان یوتیوب، آقا همه دارن پروداکشن خفن میذارن، همه دارن چیز میکنن، یه کوچولو هم حالا من از این ور میام داستانو مثلا اینجوری کنم که شاید 1 رو از اون روز بتونه یه کاری واسش بکنه که این ذهنه بیاد بیرون. تو ایران همین جوریه دیگه، هممون مشکل داریم، آدم بی مشکلش هم مشکل داره. من میگم 1 رو بیام اون داستان واقعی بودنه رو بیارم، چون خب هیچکی نمیاد
فوش دادن رو انتخاب بکنه توی ویدیو ولاگی. ما حالا فوش نمیدیم، ولی داستانو انقدر میچرخونم که به فوشه مثلا برسه، ولی فوش نمیدم. چون من اولین کسی که ویدیوامو میبینه داداش خودمه. اون داره میبینه. حالا تو طیف مثلا امیرعلی ما که 15 سالشه رو بیار رو مثلا 100,000 تا 200,000 تا آدم 15 ساله. اینجوری نباشه که خانواده‌اش ببینن بگن این چیه. یه جورایی یه سری تیکه ها میندازم که اونی که بلده خودش میگیره من چی گفتم، مستقیم نمیگم. هم واقعی ترم نسبت به مخاطب، چیزی که هستم رو دارم نشونش میدم. من مثلا تو لایف استایل عادیام اعصاب ندارم، حالا بیام تو ویدیو آدم صبوری باشم، چون از یه جای بعد خسته میشه فیلم بازی کردن. ولی الان خودمم. الان حدود 1 سالی میشه تو فضای مجازی خودمم، ولی تو اون 3-4 سال قبلش خودم نبودم. ادا بود بیشتر. تو میای گره هایی رو ایجاد میکنی تو دل ویدیو که فضا رو بشکونه، روند خطی ثابت رو بشکونه، جذابیت ایجاد کنه که آدما حوصله‌شون سر نره. از اون طرف آدم‌های مختلف با شخصیت‌ها و نظرات مختلف میاری تو ویدیو که دوباره فضای این مدلی باشه که آدم‌های بیشتری بتونن باهاش احساس نزدیکی کنن. دیگه تو این مدل همکاری‌ها به چه چیزی فکر می‌کنی؟ دیگه چه مسیری رو داری دنبال می‌کنی؟ چطوری انتخاب می‌کنی با فلانی همکاری داشته باشم؟ توی جنس تولید محتوات میخوام بدونم چون الان این 2 تا نکته‌ای که داری میگی خیلی نکات کاربردی و جالبیه و واقعا به درد بخوره. یه کوچولو تو انتخاب حالا کلاب از موقعی که داستان یوتیوب ما شروع شد، یه کوچولو دست و بالم بسته هست هنوز. بچه بابات چون به حساب یه سری ویدیوهای قدیم خیلی مثلا حاضر نیستن بیان کلاب بدن. ولی خب سعی میکنم با همون کارتایی که دارم یه بازی خوب بکنم. یعنی ما مثلا انقدر با بابک آریان ویدیو گرفتیم که من مثلا میدونم آریان یا بابک توی یه سری از ویدیوها چی کار میکنن. این انقدر خوشگل همو پوش میدیم که ببینی انگار ما 10 ساله داریم با هم کار میکنیم. ولی شبتون بگم عمق همکاری 3 ماهه. یعنی بین خودمونم راحت‌تر شدیم. تو داستان بیرون از ویدیو خیلی احترام میذاریم به هم، ولی تو داستان ویدیو انگار 10 سال رفیقیم. احساس نزدیکی یعنی به هم میکنی؟ احساس نزدیکی میکنیم که مخاطبم احساس نزدیکی بکنه. من قبلا یه سری واقعیه دیگه، نمیتونی که تو به خودت مثلا چی؟ به خودت اینو بخورونی که ببین تو بعد الان احساس کنی که 10 ساله مثلا رقابت داری. واقعا یه رابطه عمیقی هم بین تو شکل گرفته. ولی خب انقدری که تو ویدیو راحتیم تو زندگی عادیمون راحت نیستیم با هم. خیلی حواسمون هست به هم دیگه، ولی تو ویدیو خیلی راحتیم. چه عجیب. معمولا برعکسه، دوربین که روشن میشه آدما منقبض همین واسه میشن. همین میگم پیرم در اومد تا یه همچین موضوعی اوکی بکنم. یعنی مثلا دوربین بیاد رو ما راحت تریم. خب الان این مدل همکاری که داری میگی ترسناک نیست برات یه ذره؟ چرا دارم این حرفو میزنم، این سوالو میپرسم؟ تو وقتی به قول خودت داری مثلا 3 ماه فعالیت میکنی ولی هم مخاطب پذیرفته این 3 تا با هم یه داینامیکی بینشون شکل گرفته، یه سینرژی هست که خیلی کنار هم خوب شدن، از اون وقت خودتون هم احساس خیلی نزدیکی و فوق‌العاده‌ای دارید، وقتی دوربینم روشن میشه با هم هستید تبدیل میشید به آدمایی که انگار دوستای 10 ساله‌اید، ممکنه 1001 شوخی حتی ناجورم با هم انجام بدید. این برای تو ترسناک نیست که یه روزی اگر این همکاری نباشه دیگه مخاطب تو رو نخواد پس بزنه؟ ترسش که همیشه هست. یعنی اینجوری هم که از قدیم این ترسه بوده، تأثیرم گذاشته. ولی میرم دوباره مثلا ایشالا که حالا نشه، ولی خب مثلا میرم سراغ یه سری ما داریم در مورد ما داریم در مورد موضوعی صحبت میکنیم به عنوان تولید کننده محتوا یا هر کسی که داره همکاری مشترک با بقیه میکنه. همیشه نگرانی این وجود داره من اگه شراکتم با طرف مقابل به هم بخوره چی میشه، رفاقتم به هم بخوره چی میشه. من دنبال اینم حالا تو این حوزه، چون در مورد این موضوع با کسی تا حالا صحبت نکردم، ببینم تو نگرانی از این جنس نداری؟ اگر داری چه چیزی باعث میشه که هنوز ادامه بدی؟ هنوز بیای
دائم توی تمام ویدیوها مشارکت رو دنبال کنی، کلابریشن با کانتنت کریئتورهای دیگه، کلابریشن با اینستاگرامرهای دیگه، همش دنبال همکاری باشی. این نگران کننده نیست برای خودت؟ ترسناک نیست؟ شما تو داستان رفاقت هم ممکنه رفاقتت با سریا تموم بشه. دنیا تموم نمیشه که. میری با یه آدم دیگه رفاقت میکنی، شاید اون آدم جدیده 10 تا بهتر از اون قبلیه باشه. کلا اصلا آقا خوشگل بلدم دل بکنم از یه سری موضوع. اینجوری نبودم و خیلی اذیت میشدم. چه تو داستان مثلا اجتماعیم چه تو همکاریام همیشه میترسیدم. ولی موقعی که دیگه نمیترسی انگار دیگه اتفاق نمیفته. تو صحبتت یه اشاره داشتی به این که قبلا این مدلی بودش که با همکارام دائم داشتم وقت میگذروندم و مرز بین همکاری و رفاقت، مرز بین رابطه کاری و رابطه خارج از کار و رابطه دوستی نمیذاشتم و اذیت شدم، جوری که الان این مرزگذاریه رو انجام دادم. میتونی یه ذره دقیق تر بهم توضیح بدی چیه قضیه؟ چه مدلی به این رسیدی؟ الان که داری مرزگذاری میکنی، مرزگذاری از چه جنسه؟ داستان اینجوریه که همه از بیرون نگاه که میکنن که بچه‌ای که سوشال مدیا دارن کار میکنن اینجوریه که داری پول در میارید عشق میکنی، ولی واقعا اینجوری نیست. شما داری یه حسایی رو تجربه میکنی که شاید مجبور باشی یه سری چیزا رو بذاری کنار. مثل من قدیم خیلی راحت ارتباط احساسی میگرفتم با یه سری آدم. الان من نمیدونم اون من واقعی رو میخواد که وجود دارم یا منی رو میخواد که مثلا شاید تعریفش رو از مردم شنیده باشی که این آدمه باحاله. تو اون جو من نمیدونم چیه، که چه تو داستان رفاقتش چه احساسیش، چون همه ما آدما ولع به دست آوردن داریم دیگه. من مثلا ببینم الان یه جا داره تعریف از یه چیزی میشه، اینجوری هم که میرم اونو نگاه میکنم اینم چیه که مثلا تعریفی و اینا. حالا من تو داستان فضا مجازی راحت میتونم بگم بزرگ شدم واسه خاطر اینه که من همه چی رو گل و بلبل میدیدم تو ذهنم. اینجوری بودم که شما رفیقتو دوست داشته باش، خودش خوشگل میره جلو. ارتباط مثلا احساسی تو دوست داشته باش، خودش خوشگل میره جلو. پکیجی که شد، من علنا 2 تا از آدمای مهم زندگیمو از دست دادم. یه چیزی بابام بهم گفت یه بار، گفتش که قدیما که کار میکرده از 2 تا کاسب بازاری پرسیده که شما چی شده 50 ساله دارید مثلا با هم کار میکنید؟ گفته که ما تو این 50 سال یه بار هم خونه همدیگه نرفته. اینو بابا من کلا انداخت تو مغز من از یه جا، چون دید دارم اذیت میشم. دوست من میومد راجع به همه چی زندگی من نظر میداد. میگفت آقا این نمیشه. بابا با طرز فکر من اون موضوع میشد، تو فکر تو نمیشه. بعد میومد اینو کلا مینداخت قالب میکرد رو بقیه افراد که آقا این موضوع واسه مهراب نمیشه. آدما هم کلا دیگه یه چیزای باحالی که میبینن سعی میکنن زود خرابش کنن. میومد این طرز فکر غالب میکرد، من میموندم با 10 تا آدمی که هم باشون همکارم، هم رفیقامن، هم هر روز باهاشونم. این میتونم بهت بگم کل رفیقامو ازم گرفت، همه رو گرفت. از پارسال فکر کنم مرداد به این بر من 15 تا آدم از دست دادم که از این 15 تا 5 تاشون رفاقتشون بالای 10 سال بود با من. یعنی من اگه جداگونه با اون رفاقت میکردم نمی آوردمشون تو داستان کاریم، بهترین رفیقام بودن. چی شد؟ یعنی فکر می‌کنی علت چی بود؟ سوء تفاهم پیش اومد؟ مشکلات مالی پیش اومد؟ نه، من خیلی رفیق بازم. یعنی اینجوری هم که شما تو هر جایی بری میبینی که مهراب 2 تا رفیق اونجا داره. اصلا نه داستان مالی بود نه سوء تفاهم بود. داستان اینه که شما از یه جایی به بعد انقدر با یه سری آدما میری میای اجازه دخالت کردن میدن به خودشون. یعنی من مثلا خب ارتباطم با این آدمه واسه خودم عزیزه، نفر سوم میومد تو دوست نداشتی به حریم شخصیت ورود کنن. دقیقاً، یعنی می اومدن دخالت میکردن توی یه سری موضوع. خب حتی اگر موضوع کاری بود، موضوع کاری بیشتر دخالت میشد. توی فضای کاری آیا می اومدی قبلش توجیه میکردی آدما رو که وظایفتون اینه، تو باید فقط تو این حوزه نظر بدی، کار انجام بدی، یا نه کار تیمی هم که داشتید میکردید از این جنس بوده که
به قول معروف گروهی، هیئتی، هر کسی یه تیکه کارو نه میدونی بگیره انجام بده. بود میدونی منظورم چیه؟ آره آیا ساختارمند کار میکردی، همکاری میکردی یا نه؟ مثال بذار بازتر کنم که اگر کسی هم داره میبینه میشنوه بتونه یه چیزی برای خودش برداره، به دردش بخوره. ما 2 تا 3 تا 4 تا رفیق میشیم دوره هم، میگیم بریم با هم فلان کارو بکنیم. من میام همفکری باشون میکنم، میگم بریم فلان کارو بکنیم، تو این مسئولیت رو داری، تو این کارو میکنی، این اینطوریه. این ویدیو کارگردانیش با منه، برنامه سازیش با منه، تو تهیه کنندگی، تو مدیر تولید، تو فقط بیا بازی کن. آیا این دیالوگ ها رو باز میکردی با این دوستانی که همکاری میکردید یا نه؟ من یه عادتی داشتم از بچگی که مثلا توی بازار و اینا کار میکردم، یه ضرب مسئله زیاد خوب نیست. صاحب کار من همیشه میگفت آقا جایی که پول در میاری کار دیگه نکن. این تو ذهن من ضرب مسئله این نیست ولی آره میپذیرم. میگفت جایی که پول در میاد آقا دیگه، حالا اونایی که باید بفهمم این دقیقه هم داستان ویدیو هست. اینو به من قالب کردن تو ذهن من میومدم سر ویدیو، یه سری آدما میومدن سر ضبط من خیلی وسواسیم تو انتخاب آدما تو کارم، مخصوصا موقعی که مثلا حق انتخابم کمتر بود. میآوردم این آدما رو مثلا وظیفه بهشون میدادم، میگفتم آقا تو اینجا ویدیو رو در بیار، تو اینجا این کارو بکن. میدونی اول باشون رفیق میشدم، بعد میآوردمشون سر ضبط، چون هر ضبطی که میشه خب هزینه‌اش خیلی بالاست، مخصوصا استودیو. من نمیتونم ریسک اینو بکنم 2 تا آدم که جدید همو دیدن اونجا قراره چه اتفاقی بینشون بیفته. دیدی با یه اتفاق طرف بی جنبه بود، ناراحت شد، ضبط من خراب شد. واسه همین میآوردم میشناختمشون، 1-2 بار بیرون میرفتم، این طرز فکرم غالب میکردم که ما همکاریم. بعد این داستان میومد تو داستان ویدیوها، که میومد من خیلی ارتباطم با آدم مهمه واسم که منو به چی بشناسن. این داستانی که اتفاق میافتاد سر ضبط، میدیدم یک نفر با یک نفر دیگه مثلا همو فالو میکنن، اینجوری بودم که تا اینجا اوکی. میدیدم ارتباطه داره میره به یه سمتی که این موضوع داره به یه جاهای دیگه کشیده میشه، من جفت اون آدما رو سعی میکنم باشون کار نکنم. چون من اینو میگم قبل شروع هر موضوعی که آقا من آدمامو با وسواس انتخاب میکنم میارم سر ضبطم، دوست دارم کارم باشون ادامه دار باشه، نمیخوام یه ضبط بکنم طرف بره. من احساس میکنم این مثلا آقا یا خانم واسه من کارو در میاره، چون من نمیتونم طرز فکر خودم بیام به عنوان مجری تو اون برنامه غالب کنم. دنبال یه آدمایی مثل خودمم که حرف بزنن تو ویدیو، جریانی بندازن تو ویدیو. بعد میدیدم که ارتباطی که شکل میگرفت از همون تایم اولم بود. شما فکر کن الان تازه مثلا تکلیف مشخصه، ما اون تایمی که همکار بودیم، یعنی یه جا هممون 13 تا همکار بودیم، من مثلا شلوار میفروختن، یکی از بچه‌ها اکسسوری میفروخت تو فردوسی، گوشی نداشتم، یعنی آیفون 7 داشتم، من آیفون 7 هم اسم موشن نمیگرفت، مجبور بودم با یه سری آدم صحبت کنم که تو رو خدا این گوشی تو بیار ما ویدیو بگیریم. می اومد طرف، حالا مثلا واسه خاطر اون آپشنی که داشت، یهو میدیدم که هفته بعد چون سر کار میرفتیم یه 3 شنبه آف داشتم فقط که بتونم کار کنم، انداخته بودم تو این که آقا من واقعا آدم ماهی 1,200 حقوق بگیرم نیستم. می اومدم یهو میدم مثلا دختره با پسره دوست شدن، اینایی که من مثلا از جاهای مختلف آوردم پیش هم دیگه، بعد با هم به این نتیجه رسیدن که ما نمیخوایم این اینستاگرامو شروع کنیم، رابطمون برامون مهمه. این از همون روز اول ضربهشو زده به من. سر همین تو داستان ارتباط همکاری الانم اینجوری هم که آقا همکاریه، شما اگه با هم یه ارتباط خاص بگیرید بیرون از این همکاریه، این همه آدم برید با یکی دیگه بگیرید، تو داستان کاری من نگید. تو نمیتونی رابطه خارج از فضای کار آدما رو مدیریت کنی. اول از همه حق نداری. هیچ کدوممون حق نداریم ما. حالا 2 نفر به واسطه پروژه کاری که من دارم تعریف میکنم با هم آشنا شدن، به خودشون مربوطه. اتفاقات بیرونی هم به خودشون مربوطه. تو میتونی مدیریت کنی که اتفاقاتی که مشترک بین خودشون 2 تا بیرون داره رخ میده رو
وارد کارتو نکنن. اونا میکنن. خب تو حالا نکتت اینه که این اتفاق افتاد، تو همکاری رو قطع کردی، چرا تلاشی نکردی که ورود اتفاقات بیرونی به کار رو مدیریت کنی؟ چرا ازشون نمیخواستی آقا چیزی که بینتون هست به خودتون مربوطه، توی ویدیو فلان کارا رو نکنی؟ چرا توی خود کار تلاش نکردی مدیریت رو انجام بدی؟ چون باهاشون طی میکنم با یه سری آدما که این کارو انجام ندید اصولا نمیگن. آها، از قبل این دیالوگو باز میکردی. فهمیدم چی بعد شد. این ارتباطی که اتفاق میفته نمیان بگن و مثلا یعنی شما بعد یه ماه متوجه شدی، بعد میبینی به طرف گفتی آقا پاشو بیا سر ضبط نیومده، پس واسه خاطر همین بود. متوجه شدم. کلا اون لاپوشونیا رو از قبل همه رو انجام میدم که اون لحظه طرف نتونه. خب ما از این منظر به این قضیه همکاری همیشه داشتیم نگاه میکردیم تا الان تو این گفتگو که تو کسی هستی که این آدم ها رو دور خودت داری جمع کنی. تو خودت هم به عنوان کسی که داری میری با بقیه همکاری کنی هم ید طولایی داری. خیلی ویدیو وجود داره که تو به عنوان مهمان دعوت شدی بهشون. تو اون مدل همکاری که قرار بری تو محتوای کسی دیگه حضور داشته باشی، برای خودت چه اصولی رو داری؟ 0 تا 100 احساس مسئولیته. واسه ویدیو بقیه من زودتر از خواب پا میشم. نمیدونم چرا، اصلا یه استرسی منو میگیره که این آدم اگه به من گفته رو من حساب کرده که من میتونم اینجا کارو براش اوکی بکنم. اون روز بهترین تغذیه رو دارم، یعنی مثلا میرم سر ضبط بقیه سعی میکنم تغذیه‌ام هم اوکی تر کنم که یه وقت تأثیری نذاره. میدونی حسین آقا داستان چیه؟ من همیشه دوست داشتم آدمی که واسه بقیه هستم و خودم یه آدم اینجوری داشته باشم. یعنی یه نفر احساس مسئولیت بکنه. دارم الان، ولی اون چیزایی که تو فکر منه اینجوریه که کافی نیست. یه سری ضبط ها هست، الان ضبط آخر ارسلان دستان هم جاش مونده. یعنی مثلا چی شده ببینم؟ یعنی اینجوری هم که حالا ناخواسته اتفاق افتاد، ولی خدا شاهده ویدیو دیدم داره ریاکشنش خوب میشه، بهش پیام دادم گفتم نوش جونت، اصلا مهم نیست. آسیب دیدی چی شد؟ ویدیو اینجوری بود که ما باید میافتادیم رو یه سری تلموش، بعد تلموشم عد افتاد به من، بدشانسم دیگه. بدشانسی یه جا انرژی هم میاره دیگه. حالا قلبترش چی بود؟ پیپی گربه بود. گفتن آقا مرا بیفت توش. بعد من اینجوری که گفتم تو داری سوء استفاده میکنی. من شانسی بود، یعنی ممکن بود مثلا پوچ می بود، ممکن بود اصلا حالا شیر باشه، سس باشه. عد افتادیم، یکی از بچه‌ام اینجوری فشارم داد، بوی گو اعصاب خورد. گفتم یا حسین. بعد من چرا همچین چالشه شما با هم برگزار میکنین؟ چرا همچین کانتنتی تولید؟ من نمیدونم چی بهش بگم. بعد تو این تلموشه داشتم میافتادم، ناخودآگاه دستم یهو رفت زیرم، آهن رفت توش در اومد. بعد حالا اونجا بنده خدا این همه خرج کرده، این همه حرکت زده، من نمیتونم بگم آی دستم ضبط قطع بریم بخیه بزنم. من با هر یه رو نه بتادین بود نه هیچی، میرفتیم پایین میشستیم، دستمال کاغذی میپیچیدیم، من با دستمال کل ویدیو اینجوری وایسادم. بعد آخر ویدیو من قشنگ اینجوری هم، ولی ویدیو در اومد، باحال شد. خب این نکته جالبیه داری میگی. پس اگر تو کارامون احتمال این رو میدیم که ممکنه خطری پیش بیاد، حتی احتمالش هم ندیم، برای حرفه‌ای تر بودن تیم کمک‌های اولیه داشته باشیم، پکشو داشته باشیم، حداقل آدما رو بیمه کنیم وقتی دارن میان. چون الان همکاری‌های شما اکثر از جنس اینه که با همکارای خودتونه، پس فردا تو نسبت به مخاطبی که حالا داره میاد شرکت میکنه تو ویدیوهات مسئولیت داری. نمیتونی بگی که اشکال نداره حالا یه اتفاقی افتاد آسیب دیدی، نه چالش باید بهش خب آره باید بهش فکر کنی، هممون باید بهش فکر کنی که اگر کاری داریم انجام میدیم که احتمال آسیب دیدن هست، براش راه حل از قبل آماده داشته باشیم. چون ببین الان فضا استودیوییه، پس فردا فضای غیر استودیو خواهیم رفت.
تو دل بیابون دیگه اینطوری که حالا اشکال نداره مهراب جون الان دستت سوراخ شده داره خون اصلا یه میاد. پیشنهادی باید باشی من تو ویدیو بودم آقا بگید آمبولانس باشه، چون من به قرآن نمیدونم چرا اینجوری هم ویدیو بقیه واقعا اگه من میگم باید در بیارم براش. یه کاری باید بکنم، یا انرژی مثبت باشم که یه ذره سخته واسم. تو صحبتات یه نکته یه برگشت گفتی که قدیم نمیتونستم مدیریت کنم رابطه کاری و دوستیم رو، و به واسطه اینکه این مرزه برداشته میشد آدما توی حریما می اومدن ورود میکردن توی حریم شخصی من، مسائلی که بهشون ربط نداشت رو وارد زندگی من میکردن، باعث شد که بری به سمت این موضوع که مدیریت کنی و فعالیت کاری و دوستیت رو خیلی با هم قاطی نکنی. دیگه چه چیزایی فکر میکنی باعث میشد که این فضای کاریه مرزش برداشته بشه با اون فضای دوستیه؟ امروز برای اینکه بتونی مدیریت کنی روابط کاریت رو و دوستیت رو چی کار داری میکنی؟ مثلا من بابام همیشه میگفتش که تو آبم زیاد بخوری ممکنه برات بد باشه، حتی چیز خوب. میدونی که یه فکت علمیه. واقعا؟ آره. قربون بابام بشه. نه بهش مسمومیت آبی میگه. یعنی تو اگر توی یه بازه زمانی کوتاه یه حدی آب بیشتر بنوشی، مواد اولیه خونت کم میشه، خونت رقیق میشه و ممکنه دچار ایست مغزی بشی و بمیری. بهش مسمومیت آبی میگه. حالا با توجه به وزن آدم این میزان لیتر آبی که باید مصرف کنی متفاوته، ولی بارها اتفاق افتاده مخصوصا برای ورزشکارایی که توی فصل گرما داشتن کار میکرد انقدر آب نوشیدن که این بالانس مواد عالی و آنی توی خونشون به هم ریخته و دچار سکته شدن. جواب یه جور دیگه بدم. شما موقعی که با یه سری آدمی که دوستشون داری زیاد بری بیای بالانس خراب میشه، کلن هم داستان خوبه رو خراب میکنی هم داستان، یعنی هم رفاقتت بمیره هم همکاریت. من ترجیح میدم همیشه رفاقتم بمونه، حالا همکاری قطع شد چون واقعا رفیقای خوبی دارم. خیلی حسین آقا تلاش کردم عوض نشم. شاید باورت نشه من بزرگترین کسی که هر روز به من میگه هیچ خبری نیست مامان بابا من. از موقعی که باشون رفتم بیرون یهو خب ذوق داره دیگه، منی که درس فراری از همه چی فراری یهو میرم کار تراکت پخش کردن رو امتحان میکنم، یهو میرم کار لباس فروختن رو امتحان میکنم. بابایی که از بچگی منو میبرد استادیوم آزادی میگفت من اینجا باید ببینمه، یهو میزنه جفت زانوهای من رباط صلیبیش پاره میشه. یعنی یه جورایی خانواده‌ام از یه جایی به بعد اینجوری میشن نسبت بهت که تمومه. این اتفاقی که واسم افتاد باهاشون رفتم بیرون، من الان که فن بیس پیدا کردی و اینا منظورته دیگه. یعنی مثلا بیرون میبینن یه نفر عکس میگیره باهام، هنوز با ذوق اینجوری بابامو نگاه میکنم یا اینجوری میکنه چیه؟ میگم شدا، میگه هیچ خبری نیست. خیلی باحاله بابام. یعنی هنوز این یکی از دلایلیه که میتونم هر روز پیشرفت کنم. بابای من بزرگترین کسی که منو هیت میکنه. حالا هیت کنی بهت یادآوری داد میکنه که اینکه 1 میلیون حالا نمیتونم بازش کنم. یعنی مثلا بازو بابا اینو نگاه کن، یه چیزایی میگه میخوابه، یا مثلا صدات اخبار رو زیاد میکنه، نگاه میکنه خبری نیست، برو حالا ببینم چیکار میکنی. بعد یهو مثلا یکی از ویدیوام 800,000 تا خورده بود، اومدم گفتم بابا 800 کا خوردم من. بگو خب اینجوری بودم که بابا من مامان بابام تیپیکال بابای ایرانی شاخ نشی واسم. همون دقیقاً من بابامو سر همین دوست دارم. مامان بابام اینجوریان که اون توهم مهم بودنه رو بهم نمیدن. این باعث میشه واقعا کارم پیشرفت کنه. چون شما یه لحظه فکر کنی تو ذهنت من الان همه نگاه‌ها رومه، الان نمیدونم هر چی بخوام دست بذارم روش میشه، همونجا میگن این نقطه اوجی که وایسای دقیقاً بغلش پرتگاه یه هول بهت بدن افتاده. خب این نکته جالبی داری میگی. نکته جالبی داری میگی. یعنی مثلا پدر مادرتو دارن دائم به تو یادآوری میکنن که فکر نکن خبر خاصیه، که ایگوت رو مهار کنی
از اون ور اطرافیان آدمای جدیدی که وارد زندگیت میشن یه بخشیشون این احساس رو در تو به وجود آوردن که ما به خاطر اینکه تو رو 1 میلیون آدم مثلا میشناسه، 1 میلیون دنبال کننده داری، آدم معروف هستی، هرچی داریم انتخاب میکنیم با ارتباط برقرار میکنی. این حالا خب معروف این یه تضاد عجیبیه دیگه. تضاد خودم خیلی اذیت میکنه. بازش کن توی ببینم. ارتباطاتم خیلی اذیتم میکنه. یعنی چی؟ من با یعنی نمیتونی با جرأت آدم‌ها احساس صمیمیت داشته باشی؟ نه با جرأت میتونم بگم که هر کسی که کار سوشال رو انتخاب میکنه باید رفیق قدیمیاشو 2 دستی نگه داره. ارسلان رفیق 15 ساله منه، یا مثلا علی شادپور 5 سال حالا شروع کردیم، اون موقع که من اونقدر چیز نبودم. من تو این 1 سال به نظر خودم شدم مهراب. تو اون 3-4 سال یه کسی بودم که همیشه زیر سایه بودم. از اکیپ فلانی میشناختم، من اکیپ فلانی مهراب توشه. یعنی خیلی هم خسته شدم تا آقا بشم من یه آدم جداگونه. ولی میتونم راحت بگم هر کسی که کار سوشال رو انتخاب میکنه 70% ارتباط عادیشو از دست میده. خب تو رو تنها تر نکرده این موضوع؟ خیلی حال تو بد نکرده؟ خیلی بد میکنه. چرا ولی هنوز سعی ادامهش میکنم. میدی؟ واقعا ذوق تولید دارم. تو ذهنم یه چیزی دارم برای خودم، میگم که ما بچه‌هایی که یوتیوب داریم کار میکنیم اگه یه روز به ماها اعتماد بشه، یه اتفاقی بیفته واسه ما، واسه تست بیان آقا 1 روز بسپارن به ما، بچه‌هایی که حالا نه من، کسایی که پروداکشن خفن میگیرن مثل بنیامین و سام و اینا با حسن، بیان آقا ما 2 ساعت از این شبکه رو اختصاص میدیم به شما، اینم چیکار میکنی؟ اگه جوابش بد بود من واقعا حاضرم ببندم قمار کنم سر هر چیزی که شما بگی. نه حرفت که کاملا منطقیه، درسته. یعنی شما وقتی روی یه پلتفرم فیلتر شده داری ویدئویی تولید میکنی که توی 1 هفته 2 هفته 1 ماه اصلا میلیونی بازدید میگیره، قطعا توی پلتفرم عمومی تر خیلی مخاطب بیشتر میتونی جذب کنی. ولی الان مسئله اصلا این نیست. من میگم تهش واسم اینه، واسه همین تنهایی رو دارم انتخاب میکنم. به نظر من یه جمع اتفاق باحال میفته. موقعی که یه چیزی تو زندگیم اتفاق نمیفته، من سری آخری که با یه آدم مثلا ارتباط احساسی داشتم داشت قطع میشد، بهش گفتم که حیف شد. گفت چرا؟ گفتم نمیدونی من مثلا یه اتفاق خفن قراره واسم بیفته. بعد از سال 404 که شروع شد من خیلی عادت کردم به نوشتن. یعنی چی؟ خیلی مینویسم. چی مینویسی؟ درد و دلامو بعضی کلا وقتا ژورنال نویسی میکنی؟ دقیقاً. یعنی این تنهایی رو یه ذره پر می‌کنم. شاید دیگه روزی 2 ساعت مینویسم. من مثلا تو سال 404 اینجوری بودم که شب باورت نشه اصلا دارم دفترشو. من توی پادکست قرار دعوت شدم. دقیقاً 2 هفته بعدش حسین آقا صحبت کردیم با هم. تو اردیبهشت بود. من گفتم کی شروع کردم؟ فروردین. بعد دیدم کمک میکنه. شاید خیلی بهتر از اینه که من برم توی کافه بشینم با یه سری از دوستان وقتمو تلف کنم. یه قهوه‌ای بخورم، بعد چی؟ دیدی دیگه جمع بعد از 1 ساعت کلا میره تو بیراهه. بحث حاشیه‌ای میاد وسط. مهراب یه نکته دیگه ایو اینجا بیا برام باز کن. تو داری میگی من حاضرم سختی‌های از این جنس که تنها تر بشم، از این جنس که آدم‌ها نگاه ابزاری بهم داشته باشند رو تحمل کنم برای اینکه یک آینده کاری رو برای خودم دارم تجسم میکنم که اینکه بخشی از سلامت روان خودم از دست بره رو بخشی از تبعات اون کار میدونم. درست دارم متوجه میشم؟ خب تو نگران این نیستی که وقتی که سلامت روانت به خطر بیفته 10 سال دیگه تو تبدیل بشی به یه برنامه سازی که داری برای میلیون ها نفر کار تولید میکنی ولی یک آدمی هستی که سلامت روان تو از دست دادی. این مسئله‌ایه که مهمه. نگرانت نمیکنه؟ تا یه حدی چرا؟ ولی خیلی میخونم راجع به آدمایی که مثلا کار میگیرن، پروژه میگیرن. شما دیدی دیگه یکی از مصاحبه‌های مهراب مدیری هست. میگه من مثلا 60 و خورده‌ای برنامه ساختم، 19 تاش گرفت. بعد یهو میگه که من تو رو بیرون نگاه میکنم، تو خیلی آدم اوکی هستی، میام نزدیکت بشم خیلی دارکی.
بعد یهو مهران مدیری میگه تو نزدیک من بشی دارکتر هم میشه این موضوع. همه به نظر من یه جا قبول میکنن این داستانو. خوبیش اینه که من زودتر از همه اینو تو خودم قبول کردم. تو بدون این اتفاق قرار توت بیفته اون قضیت نمیشه. برای سورپرایز پیشگیری نمیشه. کاری نمیخوای بکنی؟ سعی کردم راستشو بخوای، یعنی ببخشید مثلا اینطوری اینقدر راحت میگم تو آدم موفقی بشی، آدم تاثیرگذاری باشی، ولی روان از دست رفته‌ای داشته باشی، آدم سالمی نباشی، ارزشی نداره. چون اطرافیانت، خودت، خانوادت همه دارن آسیب میبینن. سعی میکنم که اصلا حال بدمو زیاد نشون ندم سر همین موضوع. خب آقا اصلا نشون ندی، تو خودت که اذیت میشی بالاخره. ولی اولش کاری که دوست دارمو دارم میکنم. یعنی دیگه چه چیزایی رو از دست دادی با تو این حوزه فعالیت کردن، با دیده شدنه، با مخاطب پیدا کردنه؟ یکیش این بوده که آدم میشدی که تنها تری، یکیش اینه که احساس این رو داری که نمیتونم به آدم ها اعتماد داشته باشم به خاطر اینکه نگاه ابزاری بهم دارن. یکی از دارک ترین چیزاشو بخوام بگم، من هر چیزی که از ته دل دوست داشتم و بیشتر از دست دادم از موقعی که این کار رو انتخاب کردم. چون که شما از بیرون که نگاه میکنی، دیدی میگن کسی که استوری میذاره هر روز تو عشق و حاله، اون فقط چیزای خوبو داره بهت نشون میده، شما از زندگی عادیش خبر نداری. دقیقا واسه منم تو ارتباطات دوستانم، حالا احساسی که کمتر، زیاد اهل رابطه احساسی نیست، میای مثلا طرف میاد بابا به خدا نمیاد به من، شب باورت نشه، ولی بابا به قرآن من تو این 4-5 سال 2 تا آدم بیشتر تو زندگی نبودن واسه من کاری به اون ندارم بابا. عجب مبقی من حرفی زدم نه چیزی، خودش یه چیزی داری دیگه. بیخ دوربین داره میگیره به خدا. نه من به این خندم، گفتی زیاد تو کار عاطفی نیستم. خب زیاد تو کارش بودن نبودن یعنی بابا چی؟ حال میده زیاد باشی. خب ولی من نمیتونم، چون 20 دارم سعی میکنم یه چیزی نشون بدم، یه چیزی مثلا از خودم نشون بدم که اون آدمه با دید اون مهرابه که تو سوشال دیده میاد جلو، یا مهراب مگه آدم ها در مورد چی فکر میکنن اینطوری اینقدر؟ مثلا از دور واقعا فکر کار میکنن دختر سوشال بازی؟ نگاه میکنم، مثلا به یکی میگم خوشم میاد ازت، میگه گم شو بابا، من چندمیشم، میگم بابا یه دقیقه بیا تو زندگی من. اصلا غیر قابل باوره، نمیدونم چرا. ظاهرت غلط اندازه. آره اینو یه نفر چند روزشو بهم گفت، دوستم بود، گفت قیافت عوضیه. روش زد تو صورتم. بابا گفت قیافت اینجوری، گفتم چیکار کنم دیگه، اینم شانس ماه دیگه. ولی واقعا کار سوشال اینجوریه که هر کسی چون میتونه شروعش بکنه، شما مثلا یه آدم موفق توش میبینی، میگی خب منم میتونم شروع کنم، ولی بذار برم ببینم این آدم موفقه چی جوریه. حالا من که اسم خودم زیاد نمیذارم موفق، چون 90% کاری که میخواستم انجام بدم هنوز انجام ندادم. با اون دید سوشال که میاد میبینه من تو ویدیوها شوخی میکنم، میگم میخندم، میاد با اون دارک بودنه که روبرو میشه، اینجوریه که وای. تو یه جای دیگه هم یه چیزی اشاره کردی، گفتی آدم‌ها بیرون فکر میکنن کسایی که تو فضای اجتماعی دارن کار میکنن، تو شبکه‌های اجتماعی کار میکنن، دیگه خیلی اوضاع مادیشون هم خوبه و خیلی نمیدونم بیغمن و این داستانا. یعنی داری میگی که تصویری که مخاطب از تولید کننده محتوا میسازه لزوماً با تصویری که داره تجربه میکنه، داره زندگی میکنه یکی نیست. خب فکر میکنی علت این چیه؟ آیا تولید کننده محتوا مخاطب رو میبره با محتوایی رو در رو میکنه که نمایشیه، یا خود مخاطب مدل فکریش، مدل قضاوت کردن، مدل نگاه کردنش در مورد کانتنت کریئتور به گونه‌ای هست که دوست داره یک تصویر خیالی از اون تو ذهنش به وجود بیاره؟ من همون اول که شروع کردیم تو صحبت گفتم سعی میکنم واقعی باشم، ولی بازم هنوز اون نگاه هست. اونم واسه خاطر چیه؟ واسه خاطر اینه که موقعی که تو ببین سعی میکنی واقعی باشی یا واقعی هستی. واقعی این هستم. این دوتا آخه خیلی دوتا چیز متفاوته. واقعا یعنی ببینی اینجوری هم که میگن مهراب جلو دوربینش و پشت دوربینش هیچ فرقی نداره.
ولی مخاطب از توی تصویر دیگه ای به میسازه. نظر من واسه خاطر یه موضوعیه. چه موضوعیه؟ این که فضای مجازی یهو بولد شد. من یعنی یهو بولد شد که خب یه چیزی، یهو یه بولد شد. تکنولوژیه که اولش هم جدیده. شروع که شد دقت بکنی آدمایی تو این مسیر بودن که نمیشه گفت 10 از 10 ولی خب حداقل نصف چیزا رو داشتن و شروع کردن. اون یعنی اوایل چی؟ این اینستاگرام، اوایل این اینستاگرام شما این اینستا رو وا می‌کردی میدی یکی سرلخت داره عکس مثلا آپلود میکنه، اینجوری بود که تو خانواده‌ات چه جوری اجازه میده؟ واسه همون جدید بود. الان یه ذره عادیه تو نگاهه. خب آقا طرف مثلا باشگاه میره استوری میذاره، ولی اون اوایل اینجوری نبود. کسایی تو فضای مجازی بودن که یه ذره سبک زندگیشون متفاوت خیلی بود. خوب بود و انتخاب میکردن که بیان نحوه بزرگ شدنشون یه جور دیگه بود. یعنی داری میگی اون آدم‌ها قبلا آدم‌های متفاوتی از عامه جامعه بودن. دقیقاً. ولی الان که هر کسی به واسطه اینکه گوشی دستشه میتونه بیاد تبدیل بشه به یه آدمی که خیلی‌ها میشناسنش، برای اکثر آدم‌ها فراهمه. ولی از قدیم این دیده مونده. یه ذره دقت بکنید. ما چند وقت ضبط داشتیم، رفته بودیم اردبیل. تو منتشر شده؟ آره واسه ارسلان بود. ما از تهران میرفتیم قزوین، از قزوین میرفتیم رشت، از رشت رفتیم لرستان. توی رشت از همه یعنی از تهران بیشتر میشناختنمون. جالب. لرستان هیچکی ما رو نمیشناخت. من مثلا شاید بگم 1 از 10 بود کسایی که میشناختن. مثلا میومدم میگفتم میشه مصاحبه بگیرم، یکی از آدمای محلی همونجا هم بهمون گفت. اومد دید ما داریم مثلا پروژه میگیریم تو خیابون، اومد گفت بیاین یه سوغاتی خیلی خوشمزه‌ای دارن، نمیدونم حلوا سیاه فکر کنم، یه حلوا سیاه رو تست بکنید. داشتیم صحبت میکردیم، گفتش که یه کوچولو اینجا رو شماها گارده. کجا؟ لرستان. گفتم چرا؟ گفتش که ما مثلا حالا نمیدونم از دید خودش شاید گفته باشه، گفت ما شما رو میبینیم اینجوریم که بچه پولدارا رو نگاه کن میان مثلا تولید محتوا میکنن. گفتم من کلی دایرکت دارم که مثلا الان اومدم لرستان، خیلی ها هستن میگن آقا بیاید، مثلا انقدرم آدمای مهمون نوازی بودن، همشون اینجوری بودن که بیاید شام یا نهار مهمون ما باشین، ولی میرفتی تو مثلا خود جامعه اونجا دوربین میومد ناراحت میشد طرف، میگه واسه چی دوربین گرفتی رو من، در حالی که شما این موضوع رو بیار مثلا تو رشت من دوربین میگرفتم دستم که مثلا اون ویدیو رو بگیرم خیلی راحت تر بود. یعنی واسه همین احساس میکنم تمام کارهایی که داریم انجام میدیم خوب انجام نشده. این دیده هست. حالا من نمیتونم بیام به همه آدما بگم بابا چه بچه پول داری. من گوشیم آیفون 7 قسطی بود، ماهی 600,000 تومان قسط میدادم، حقوقم 1,200 بود. خب من نمیتونم اینو بیام به همه توضیح بدم که آقا اگه یه سری آدم از صفر شروع کردن، من از -100 شروع کردم. واسه همین اون گارده که روم میفته خیلی ناراحت میشم. واقعا اینجوری هم که کاشکی مردم بشناسن ما رو یه ذره، چون دقت بکنید آدمایی که تو این کار خیلی ترکوندن یه انگیزه‌ای داشتن اول از همه، یا خیلی ضعیف بودن اولش، چون اون انگیزه بوده که شروع بکنن. بعد دقت هم بکنید آدمایی که مثلا از صفر شروع میکنن همیشه ندای درونی توشون هست که آقا میشه، کم نیار میشه. من تو کار خودمون خیلی آدم سراغ دارم که عین خود من از صفرم نبوده، از منفی بوده، ولی خب کاشکی یه ذره مردم اینجوری باشن که اون واسه قدیما بود. مثلا شما میدیدین میگفتین که این آدمه مثلا از باباش پول گرفته اومده داره یه فضایی تولید میکنه تو سوشال، یه چیزی اوورده که خیلی خفنه، خوش بالتون پول داری. تو فضای مجازی قشنگ میتونم بگم 2 ماه پول خوب در آوردم، 6 ماه من ویدیوام نمیگرفت. بعد اون پولی که تو اون 2 ماه در آوردم تموم شد. علنا زورم نمیرسید پروژه بگیرم. این یعنی من مثلا تو کارم دارم میترکونم یا مثلا پول دارم، پس اینجوری نیست همیشه، ولی خب طول میکشه این دیده بیاد. خب فکر میکنی مقصر این که تصور مخاطب از یه جنس دیگه است متفاوت از تصویر واقعی خودت باشی؟ تو شاید نتونستی اون تصویر واقعی رو بهش انتقال بدی. تو اصلا آیا تلاش کردی که تو فضاهای دیگه هم اونا رو
وارد زندگی شخصیت کنی؟ چه زمانی آدم‌ها وارد زندگی شخصی تو میشن؟ زمانی که تمام ابعاد زندگی خودت رو بهشون نشون بدی. ولی تا اونجایی که من دارم تو رو دنبال میکنم تو این مدلی نیستی که از روزمره خودت استوری بذاری. تو صرفا داری تولیدات خودت رو بهشون نشون میدی. تو داری برنامه سازیات، محتوا سازیات رو بهشون نشون میدی. یه ذهنیت شاید اشتباهی تونه. این ذهنیت تو من اینجوریه که میگه که مهراب تو هنوز به اون درجه نرسیدی که بخوای مثلا واسه یکی الهام بخش باشی. کی این گفته باید الهام بخش باشه؟ حتما دوست دارم الهام بخش بودن و من مثلا چند وقت پیش یه پسره بود اومد با هم عکس گرفت، بعد اومد بهم گفتش که خوشبالتون کارتون گرفته و اینا، من رپرم هر کار میکنم نمیشه. بعد حالا خب من که تو داستان رپ که چیزی نمیدونم، یه 2 دقیقه باش تنها شده، آوردمش بیرون، یه چایی گرفتیم داشتیم چایی میخوردیم، گفتم بیا ذره صحبت کنیم با هم. قدیم من اینجوری نبودم و از موقعی که داستان یوتیوب یه ذره اومد تازه مثلا خودم و یه کوچولو از اون متشکرم هنوز خودم و یه کوچولو اون آدمه میبینم که شاید بتونه یه ذره کمک کننده باشه، چون من عاشق اینم بیان از من بپرسن که آقا من الان چی کار بکنم. آوردمش یه گوشه گفتم که چی کار داری میکنی کارت نمیگیره. دیدم مثلا یه ویدیو گرفته توی گوشه مثلا خونه، اصلا تکستشو اصلا گوش ندادم. گفتم خب این که چیز من نیست، تخصص من نیست بخوام به تکستش گیر بدم، با اینکه شاید یه کوچولو میتونستم. ولی گفتم آقا آدمی باش که اگه یه نفر دیدتت بگه این شروع کرده چرا من شروع نکنم. آوردمش شروع کردم. گفتم آقا جون رپری، این قدی داری ویدیو میگیری با گوشی چیه؟ نشستم واسه آقا نیم ساعت باهاش صحبت کردم. گفتم پشت فرمون یه ویدیو بگیر، یه ذره ول کن، داستان ویو رو نگاه نکن، یه ذره ویدیو سیاه‌سفید تو بیشتر کن اگه فکر میکنی داری دارک مینویسی. واسه آقا بعد فکر کنم 20 روز یهو دیدم یه پیام اومده تو ناشناس من، سلام چطوری؟ آقا من 2000 تا فالوور گرفتم سر همین موضوع، دمت کرد. بعد اینجوری بودم که من میگم هر کاری که داری انجام میدی اگه افتادی توش، تو نگاه مردم اون آدمه باش که بگن اگه مهراب تونسته چرا من نتونم. چون داستان این اینستاگرام منم حالا خدایی از همینجا شروع شد، من تو کتم نرفت. یعنی یکی از کسایی بودم که این ویدیو پارکیا رو دیس میکردم. حسین آقا ما سر کار که میرفتیم گفتم این چیه، میشستیم با همکارامون نگاه میکردیم میگفتم بابا یزیدا مثلا این چه کاریه، در حالی که مثلا یه ذره که افتادم توش اولش رفتم خودم آدم کمالگرایی بودم، رفیق داشتم آقا بیا فلان هوا من داشته باش با دوربین 2-3 تا پروژه بگیریم، یه پروژه گرفتیم تو بیت زهرا، یه پروژه گرفتیم توی یه پایینی ساختمون نیمه کاره بود، اینا رو گرفتیم. بعد چون سر کارم میرفتم واسه شاید باورت نشد بگم خندت بگیره، من 2 سال فقط سیب زمینی تونستم بخورم. به خدا یه مریضی گرفته بودم، 3 بار اندوسکوپی کرده بودم، غذا واسه من یه مزه‌ای میداد، هیچ چیزی جز سیب زمینی نمیتونستم بخورم. دماغمو با هم میگرفتم فقط شکمه رو سیر کنم از استرس. اندوسکوپی میکردم، دکتر نگاه میکرد، تایم کرونا هم بود، دکتر نگاه میکرد میگه آقا مشکلی نداری. میگفتم بابا اینجا حلق من یه بویی میاد از غذا. بعد اینجوری بود که میگفت استرس تو کمتر کن. بعد منم خانواده‌ام اینجوری بودن که استرس تو خودت کمتر کن، نیافتی تو قرص از 20 سالگی و اینا، قرص اعصاب و فلان این حرفا بخوری، زود آقا مرا خودتو جمع جور کن. یعنی افتاده بودم عاشق خانواده‌ام. خانواده خوبی دارم. بعد که یه ذره مثلا اوکی شد کارامو، یا اینجوری بودم که به نتیجه رسیدم بعضی وقتا شما با دلایل یه سری بعد باید یه سری کارا رو انجام بدی که خوبه. یا خودمو تو همون جمع دید. اون جمع خیلی ها بودن که کمک کردن به مالا، باشون دیگه رفیق نیستم، ولی واقعا انقدر استرس داشتم، انقدر اون 4-5 ماهی که تکی مثلا با همکارای سر کارم کار میکردم استرس تو وارد شده بود. اصلا وارد پارک شدم دیدم که اکیپ 15 نفره بچه‌ها وایسادن، نیم ساعت الکی داشتم با گوشی اینور صحبت می‌کردم.
الکی هیچکی پشت خط نبود. نیم ساعت صحبت میکردم که خب الان تو اینجایی، الان شده، آروم بگیر، یه ذره اوکی باش. چون قشنگ مثلا انگار که 100 تا تیر خورده بود به من. هی چیزای مختلف میدیدم. بعد از اون وقت قسطای گوشیم مونده بود، ریسک کرده بودم، مثلا 1 ماه هم بود از کارم اومده بودم بیرون، اومدم تو این کار. حالا 1 ماه هم بیشتر نتونستم کار کنم، ولی واقعا اون فضا یه ذره بهش کم لطفی هم شد. بچه هایی که تیک تاک کار میکنن، مثلا شما یه سری موزیکا رو 15 ثانیه‌شو بدونی که کلشو گوش داده باشی افسی میگم واسه داستان موسیقی و اینا خوب بود، ولی هیچکی نمیاد بهشون احترام بذاره. مخصوصا حالا به بچه‌هایی که تیک تاک کار میکنن، تیک تاکرها. عامه مردم مثلا به جای اینکه بیان هواشون رو داشته باشن، بگن که آقا شما دارید قشنگ یه ویدیو رو دارید چیز میکنی، یعنی مثلا یه تیکه موسیقی داره خیلی ترند میشه. مثلا همین الان مارکتینگ ترک‌های جدید و آلبوم‌ها و اینا از اون جنسه دیگه، میفرستن میگن روش کانتنت تولید کن، ولی احترامی براشون قائل نیستن. خیلی هم ناراحتم براشون، چون که یه کوچولو سنشون کمتر از ماه، از 16 17 شروع میشه. بعد یه چیزایی این بنده خدا میشنون که واسه یه آدم 16 17 ساله خیلی سنگینه. تو همکاری ایدئال برات چه ویژگیایی داره؟ همکاری ایدئال، میخوام بهم بگی که توقعت از کسی که داره میاد به عنوان همکار باهات کلابریشن انجام بده چیه؟ خودت به عنوان کسی که بری همکاری کنی چه شکلیه برات؟ چه برخوردی از اون طرف باهات انجام بشه، چه برخوردی از این طرف باهات انجام بشه؟ به نظر من انرژی برمیگرده. خودم سعی میکنم اون آدمه باشم که روش بشه حساب کرد، تا آدمایی سمتم بیان که روشون واقعا بشه حساب کرد. قبلا این نبود، ولی از موقعی که یعنی مسئولیت پذیری داشته باشی، سر یعنی وقت حاضر شما بشی، مثلا دخالت نکنی تو کار دیگه. هم چیزایی که گفتی رو دقیقاً مرور میکنم. سر پروژه من بیاید شما نمیتونید متوجه بشید پروژه واسه منه. یعنی چی؟ یعنی مثلا ما یه ضبطی داشتیم، من بودم، ارسلان بود، علیرضا شاتور، بنیامین، بابک، آریان، حامد، میلاد، ایمان هادی، خیلی از بچه‌ها بودن اومده بودن سر ضبط من. شما اگه نمیدونستی اون ویدیو برای منه، میومدی سر اون ضبطه، نمیتونستی متوجه بشی این ویدیو واسه کیه. اینو داری به عنوان یه هست میگی یا چیز بعد؟ هستش چیه؟ سعی میکنن کمکم کنن، چون من خودم آها فهمیدم. یعنی اجازه میدی بقیه هم مشارکت داشته باشن. اصلا خودخواه نیستم تو کار. نه یه لحظه از یه جنس دیگه ای بدترین اتفاق ممکنه داشتم تصور میکردم، اینکه همه برای خودشون دارن ریاست میکنن اون مدلی نه. یعنی همشون میان که این کارا رو ببرن جلو. یعنی مشارکت رو فضا رو باز میذاری تا آدما بتونن. یعنی خودم اینجوری بودم تو ویدیو. حالا من که اجازه دخالت به خودم نمیدم سر هر ویدیویی، ولی اون ویدیو رو که میرم سعی میکنم که مثلا سر اون ویدیو اول انرژیم خوب باشه، شب قبل ویدیوهای بقیه زودتر میخوابم، چون میگم واسه خودمو که جمع میکنم. کسایی هستن که 8 نفر بالا سر کار منن، سر ویدیو خودم من هیچ استرس ندارم، چون از فیلم بردار بگی از تیم اخلاقاشون انقدر خوشگله که اینجوری هم که میگم خیالم راحت. بعد در مقابلش خودم هم واقعا اینجوری هم یعنی من مثلا ارسلان چون با هم خیلی کار میکنیم، مثلا سر پروژه هایی که نیستم هم میرم، چون احساس میکنم اون آدم اونجا یه نیازی به من داره که یه سری داستانا رو براش اوکی بکنم، اون ذهنش تو ویدیوش باشه. بریم سمت جنبندی. برای من موضوع این بود که مهراب چرا از ابتدای ورودش به فضای تولید محتوا دنبال همکاری مشترک و کلابریشن برای تولید بوده. در مورد این صحبت کردی که چرا این مسیر رو طی کردی، تو این مسیر چه ویژگی هایی برات اهمیت داشته، چطوری تونستی محتوایی رو تولید کنی که مخاطب بیشتری پیدا کنه. از طرفی در مورد ویژگی های بارزی که تو همکاری برات اهمیت داشته به عنوان تولید کننده محتوا یا به عنوان همکاری که توی محتوای کسی دیگه شرکت میکردی. در مورد این موضوعات با هم گپ زدیم. در مورد تصویر بیرونی که مخاطب از تولید کننده محتوا یا فعال شبکه‌های اجتماعی داره صحبت کردیم. در مورد پارامترهایی که توی این
تصویر تأثیر گذاشته. در مورد رفتار حرفه‌ای و مدل همکاری که ایدئالت هست با هم صحبت کردیم. در مورد اینکه چه چیزهایی رو توی فضای کاری که تجربه کردی به دست آوردی و چه چیزهایی رو از دست دادی. در مورد سلامت روان توی این حوزه گپ زدی. در مورد تصویری که از آینده خودت به عنوان یک برنامه‌ساز داری صحبت کردیم و خواسته هایی که برای خودت میخوای. چیزی از قلم افتاده مهراب که بخوای در موردشون با هم گپ بزنی؟ یه چیزی رو خیلی دوست داشتم همیشه بگم. بگو. اینکه فضای سوشال داره به یه سمتی میره که هر کسی میتونه شروع کنه و واقعا دوست دارم یه سری آدما که میبینن ما واسه شون بولد نباشیم. منو به چشه مثلا کانتنت کریتور ببینه ولی بولد نباشم، چون هر آدمی خودش میتونه شروع کنه. واقعا دوست ندارم یه نفر با حس نفرت یا مثلا اینجوری باشه که خوش به حالتون ببینه ما رو، بگه چقدر باحالن. هر کسی میتونه شروع کنه. یعنی میگه که من هم آدم معمولیم که یه روزی شروع کردم. بوت نیستم. یه جای خاصی شروع نکردم. دقیقاً. یعنی شما بخوای تولید محتوا بکنی اولیش گوشیه دیگه. خب من اینم نداشتم. بعد الان من چجوری میتونم بوت باشم؟ بوت بودن اشتباس. فقط این آدمه باش که بتونی یه جرقه‌ای تو ذهن بقیه باشی. اگه شما جدی باشی تو کارت 100% دوست داشته باشی کارت، تو پول تو اون کار هست و این تو ذهن همه باشه که هیچ یه اندازه پدرش رئیس بودن بهش نمیاد. من واقعا دوست دارم یه روزی بابامو رئیس کنم، چون بابای من دیدم هر جا باشه چی جوریه، چون اصلا فاز رئیس بودن نمیگیره هیچ جا، حتی اگه بالاترین چیزی که میتونه باشه توی جمعی باشه. این ذهنیت من همیشه. 2 سوال آخر رو ازت بپرسم. میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین حالت خودت رو تجربه میکنی؟ راجب اینکه نظر بقیه رو میپرسم خیلی صحبت کردیم، ولی اوجش جاییه که یه موزیک گوش میدم، میرم توی کافه‌ای، شلوغیه رو میبینم، مینویسم. خیلی کیف میده. بعد این موضوع خیلی طول میکشه تو آدم به وجود بیاد که تو خودشون ببینن که تنها هم میتونی بری بیرون وقت بذاری، چون ما 2 نفریم دیگه، یکی داره اون تو صحبت میکنه، یکی هم داره انجام میده. اگه بشه این 2 تا با هم میکس بشن بهترین اتفاقا میفته برای. دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ به کی تقدیمش میکنی؟ واقعا به خانواده‌ام و من حالا رفیقامو که اسمشون آوردم تو طول ویدیو. من یه رفیق دیگه دارم 18 سال رفیقم. این آدم انقدری که واسه من وقت میذاره، توش نیما زاهدیه، انقدری که واسه من وقت میذاره، واقعا امیدوارم یه روزی رفیق خوبی باشم براش. دمت گرم مهراب. چاکری. خیلی چسبید. گفتگوی خوبی بود. ممنونم ازت. فدای تو. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. ما به دنبال همکاری‌های مشترک با آدم‌های زیادی هستیم. برای همین این اپیزود برای من ویژگی خاص خودش رو داشته. برای همین ما زیتاک رو راه اندازی کردیم تا بتونیم تأثیر بذاریم توی جامعه تولید کننده محتوا. زیتاک رو و کوزی کورنر رو به کسانی که دوست دارن وارد فضای محتوا بشن، به کسانی که دوست دارند همکاری مشترک با تولید کننده های محتوا داشته باشن پیشنهاد بدید. کمکمون کنید با پیشنهاد دادنش تا جامعه مخاطب ما هم بیشتر بشه. اینطوری احتمال اینکه بتونیم سراغ تولید کننده محتوای خارجی و غیر فارسی زبان هم بریم برای ما بیشتر میشه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.